سلام من مهران مرجانگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن. این دفعه از تورنتو کانادا با مکس ماندی 14 اپریل 2025 در خدمتتون هستم. بریم ببینیم این هفته چه خبر بود. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنم، از تمام عزیزانی که زنگ میزنن، تکست میدن، ویدیوهای ما رو لایک میکنن، فوروارد میکنن، سابسکرایب میکنن، کامنت میذارن، انقدر محبت میفرستن برای من، انقدر عشق و انرژی مثبت میفرستن برای من که هر هفته از هفته گذشته مصممتر میشم که این مکس ماندی ها رو ادامه بدم، فقط به عشق شما و برای شما. اینه که از همتون واقعا تشکر میکنم، حتی اون کسایی که کامنت های منفی مینویسن. البته بعضیا متاسفانه لغات رکیک استفاده میکنن که ما نمیتونیم منتشر کنیم. تو رو خدا اون لغت ها رو استفاده نکنیم، بذاریم ما انتقادهای تو شما رو بتونیم منتشر کنیم. یه دوستی از مونتریال یه کامنت بسیار خوبه، عالی گذاشته بود و طولانی زحمت کشیده بود، معلومه که چند دقیقه وقت صرف کرده بود که اون متن نوشته بود، ولی به خاطر یک کلمه نتونستیم اون رو منتشرش کنیم، چون خود یوتیوب اونها رو حذف میکنه و کامنت هایی که توش لغات توهین‌آمیز و لغات مستحجن باشه رو حذف میکنه. اینه که خواهشاً اگرم انتقادی دارین حتما سعی کنید از لغاتی استفاده کنید که قابل پخش باشه. به هر صورت مکس ماندی این هفته رو شروع می‌کنیم. طبق معمول 3 تا بخش داریم. بخش اولمون سیاسیه، بخش دوم در مورد مسکن و مورگیج، بخش سوممون هم در مورد اتفاقات کانادا هستش. بحث امروز ما بحث شیرین شهاب جان، نه، بحث شیرین انتخاباته. این هفته میخوایم نگاه کنیم ببینیم نظرسنجی‌ها چی میگن. نظرسنجی‌ها همونطوری که میبینیم میگن که آقای مارک کارنی یعنی حزب لیبرال با 46% در مقابل 36% یعنی 10% پایینتر از حزب محافظه‌کار یا آقای پیر پالیف جلوتره. In its latest survey, the research firm says the Liberals now have the support of 46% of Canadians, Conservatives the support of 36% and the NDP 7%. اینکه اینا توی نظرسنجی‌ها چطور حزب لیبرال جلوتر از آقای پالیف هست، یعنی در عرض این چند ماه چقدر شیفت پیدا کردن، از 18% به 46% رسیدن، به برکت آقای ترامپ و تحریم‌های آقای ترامپ که حزب لیبرال یه جونی گرفت و آقای کارنی اومد و رأیشون رو بالاتر برد. اما ببینیم چه اتفاقی روی زمین داره میفته. توی انتخابات امریکا اگه یادتون باشه نظرسنجی‌ها نشون میدادن که خانم کامالا هریس جلوتره، ولی آقای ترامپ و در حقیقت تیمش سعی میکرد بره توی سوشال میدیا، روی کف زمین رلی های مختلف و جمعیت زیادی رو اونجا جذب کنه که قابل پیش بینی نبود برای خیلی نتیجه انتخابات. یعنی تا روز آخر نتیجه انتخابات معلوم نبود، چون روی زمین اگر نگاه کنیم وقتی که سیاستمداران کانادا میرن برای انتخابات یه میتینگ های انتخاباتی میذارن که بهش میگن رلی، یعنی هر کدوم از این آقایون یعنی مارک کارنی و آقای پالیف هر کدوم رلی های مختلف در شهرهای مختلف میذارن و جمعیتی میان و اونجا ثبت نام میکنن و با ایشون دیدار میکنن. در یکی از رلی های آقای پیر پالیف حدود 12,000 نفر اگه اشتباه نکنم توی ادمونتون اومدن دیدنش. We are just south of Edmonton at Pierre Poilievre's rally. His organizers say this is the biggest one yet, more than 12,000 people, and an important one for Poilievre because tonight he got the endorsement of former Prime Minister Stephen Harper. که تو اون رلی آقای هارپر آقای پالیف رو به قول انگلیسی‌ها ایندورس کرد و اومد در اون رلی در مورد آقای پیر پالیف خیلی خوب صحبت کرد و گفت تنها انتخاب من بین آقای پالیف و کارنی، با اینکه با هر دوتای اونها کار کردم، یعنی آقای کارنی رئیس بانک مرکزی بود دوران آقای هارپر و آقای پالیف وزیر مسکن بود، گفت من با هر دو اینا کار کردم ولی آقای پالیف رو ترجیح میدم با آقای کارنی. البته چون از حزب خودش هست معلوم هم است باید این حرف رو میزد. From a person who has been right on all the big issues for a decade and a person who has the energy and yes the youth to take us forward into a better, stronger and more united future. There have been quite a few technical issues this evening for us because of the fact that there are just so many people packed into that building. It's made it very hard to get information in and out.
But Harper did have a few key things to say. He said that he was in a unique position to talk about the leader because he is the only person where both the people running worked for him. Of course, referencing Mark Carney as the former Bank of Canada governor while Stephen Harper was the prime minister. He said that his choice for prime minister, in his words, without a shadow of a doubt, is Pierre Poilievre. He says he has known him for over a quarter of a century, that he worked hard, he fought and he learned, and that he has the political experience, and that is the most important characteristic. من در دوران آقای هارپر زندگی کردم. میتونم بهتون بگم وقتی که همه چی خوب داره پیش میره، حالا نمیگم همه چی عالی پیش میره، ولی وقتی کار میکنی، درآمد داری، زندگی داری کار میکنی، خیلی مردم به سیاست اهمیت نمیدن. یعنی وقتی امورات زندگیشون داره میچرخه، اصلا کسی نمیدونه که نخست وزیر کیه تو کانادا. ولی وقتی خراب میشه، همه دوزارشون میفته آقای جاستین ترودو نخست وزیره. اینه که در زمانی که آقای استفان هارپر بود، اونایی که اهل سیاست بودن میدونن که چه اتفاقاتی افتاد و آقای ترودو اومد و از اون اتفاقات استفاده کرد و نخست وزیر شد. وگرنه مردم عادی اصلا متوجه نبودن چه اتفاقی داره میفته، که خیلی راحت میرفتن سر کارشون، میومدن تکسشون رو میدادن، خونهشون رو میخریدن، بچه‌شون میرفت مدرسه. کلا میگم در زمانی که همه چی خوب پیش میره، هیچکس نمیدونه چه سیاستمداری سر کاره. وقتی خراب میشه تازه همه میفهمن کی سر کاره. آقای پالیو اومد در یک رلی دیگه در مورد جرم جنایت در کانادا صحبت کرد. Thanks God، به قول معروف، به قول ارسطو، تشکر از خدا میکنم، Thanks God که یکی اومد در مورد جرم جنایت در کانادا صحبت کرد. ایشون صحبت کرد که آقا قوانین قضایی رو عوض میکنیم برای اینکه کسایی که 3 بار جرم خطرناک مرتکب شدن، مثلا با اسلحه دزدی کردن، تهدید با اسلحه و دزدی و جرم جنایت سنگین داشتن، سیریس کرایم ها رو به قول معروف اگر 3 بار اتفاق بیفته، دفعه سوم 10 سال یارو رو زندان میکنیم. Catch and release liberal policies have destroyed our once safe towns and cities. Conservative leader Pierre Poilievre is promising bail reform and minimum sentences of 10 years to life for 3-time offenders. 3 strikes you're out means that anyone convicted of 3 serious offenses will be ineligible thereafter for bail, probation, parole, or house arrest. الان سیستم طوریه که شما 60 بارم بری جرم سنگین کنی، ماشین بدزدی، آدم بدزدی، نمیدونم با اسلحه بری این ور اون ور، میگیرن دوباره فردا شب با یه دونه بیل یا به قول معروف قید وثیقه آزادت میکنن، دوباره تو خیابونی. We cannot go on with another 4 years of liberal catch and release. We need a change to bring safety back to our streets. به خاطر همین جرم و جنایت رفته بالا. اگه نگاه کنین آمارهای جرم و جنایت رو الان بهتون نشون میدیم که در این 10 سال گذشته چه اتفاقی براش افتاده، که آقای پالیو به این نتیجه رسیده که این داستان رو بذارن که هر کسی که جرم و جنایت کرد برای دفعه سوم به صورت اتوماتیک برن و 10 سال برای زندان ببرن. After declining for years, police-reported crimes in Canada have been trending up since 2014, the year before the Liberals took power. Poilievre points to jumps of 50% in violent crime, 116% in gun crimes, and 46% in auto theft. اما در مقابل آقای کارنی هم هفته پیش بیکار نبود، با طرحهای خفن خانه‌سازی که در هفته گذشته در موردش صحبت کردیم باز هم اومد و گفتش که ما قراره بیام یه عالمه خونه بسازیم، دولت قراره به عنوان دیولپر اکت کنه، یعنی دولت سازنده خونه خواهد شد و زمینا رو دیولپ میکنه، میده و در حقیقت سازنده ها خونه بسازن. و یه چیزی هم در مورد آینده خانه سازی در کانادا گفت که من همینجوری شاخ در آوردم. Build Canada Homes will catalyze an entirely new housing industry with Canadian lumber at the center of it. Look, the way we build homes needs to change. Prefabricated and modular housing are the future. همونجوری که میبینید ایشون گفتن که خونه های پیش ساخته و آماده و ماجولار آینده خانه سازی در کانادا هستن. یعنی نمیدونم بریم اصلا ببینیم خونه ماجولار یعنی چی.
To kick off the top 3, we're heading north to Edmonton, Alberta to have a look at the Mod 2 from Modern Modular. Modern Modular is a steel frame prefab home builder that ships to both Canada and the United States, and their Mod 2 is a 2-bedroom home that's 504 square feet with a 100 square foot loft. The dimensions of the M2 are 12 feet wide by 42 feet long, and what I like about this plan is that the bedrooms are located at either end of the home, leaving the middle wide open for the living room and kitchen. I will note that the Mod 2 that I saw had a kitchenette, however, it can be built with a full-on kitchen, so nobody panic, it's available, okay? What's really interesting about the way this home is set up is they've got the loft access from one of the bedrooms, so it's not necessarily designed just for sleeping, even though it could definitely be used for that. Could also be used for storage or even just an extra space when you're looking for somewhere to unwind and gather a thought or two. The Mod 2 that I saw had an exterior that was finished with black on black metal siding, giving it a rough and tumble look, but that could certainly be softened with a different color choice. همونجوری که دیدین ایشون میگه که آینده کانادا حالا احتمالاً یه ذره از این لاکچری تر شاید باشه، یه ذره بزرگتر باشه، ولی واقعیت قضیه اینه که مشکل من با لیبرال ها، آقای کارنی، آقای ترودو، اینه که اون تیمی که پشت سر اینا هستن اصلا دنبال این پریفاب مارکتن. من نمیدونم این پریفاب مارکت کجای دنیا مشکل مسکن رو حل کرده. کانادا با زمین، اینقدر زمین داره، اینقدر امکانات داره، اینقدر میشه توش خونه ساخت، بعد ما بریم پریفاب هوم ورداریم بیاریم. من نمیفهمم. خود آقای کارنی که سیتیزن 3 تا کشور کانادا، انگلستان، ایرلند هست و هر کدوم از این شهرهای بزرگشون من جمله مثل که امریکام خونه داره، 3-4 تا احتمالاً خونه داره این ور اون ور، خودش میاد بره تو این پریفاب هوم زندگی کنه. آخه یه نسخه‌ای بپیچین که بگنجه، یه نسخه‌ای بپیچین که اگه برای خودتون دوست ندارین برای دیگران هم دوست نداشته باشین، اگه برای خودتون دوست دارین برای دیگران هم دوست داشته باشین. شما همتون وضع و اوضاعتون خوب، جیباتون پرپول، همتون رئیس رؤسا و در حقیقت آدمای پولدار، الیت جامعه، بعد میایم برای مردم جامعه تصمیم میگیریم برین شما تو کانکس زندگی کنی. این چه داستانیه؟ کانادا کشور مهاجرپذیره. مهاجر قراره بیاد اینجا زندگی بسازه، خونه بسازه، بچه‌هاش برن تو حیات بازی کنن، مدرسه خوب برن. اینجوری میخواین مهاجر بردارین بیارین تو این کشور، تو کانکس؟ من واقعا نمیدونم، واقعا چی بگم؟ نمیدونم. خودتون بگید. آیا شما کامنت بذارین برای من؟ شما حاضرین برین تو این خونه‌های کانکسی زندگی کنین؟ خدا وکیلی دوست دارین بچه‌تون بره تو این خونه‌های کانکسی زندگی کنه، بچه دار بشه؟ اما مهمتر از این اینه که حالا شما چه به حزب لیبرال میخواین رأی بدین، چه حزب کانزرواتیو میخواین برین رأی بدین، چه NDP، چه گرین پارتی، چه بلاک کبکا، هر کدوم از این حزبا رو میخواین رأی بدین، ولی برین رأی بدین، چون رأی دادن خیلی مهمه. این که ما چرا باید رأی بدیم رو با همدیگه ببینیم. چرا رأی میخوایم بدیم؟ ما وظیفه‌مون رو چی رأی بدیم؟ چی اگر رأی ندیم دشمنای بیگانمون، مخصوصا آمریکا، اسرائیل، همه کشورها، اصلا اروپا، همشون چیکار میکنن؟ خوشحال میشن. ما وظیفه‌مون رو چی رأی بدیم؟ هر رأی ایرانی چیه؟ ترچیش توپ مثل قنبله است به قلب دشمنان ایران. متوجه شدی؟ ما رأی میدیم چی؟ چون شهید دادیم. خب امیدوارم تا این قسمت برنامه خوشتون اومده باشه. اگه برنامه ما رو دوست دارید مطمئنا ازتون خواهش میکنم برین اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، اون دکمه زنگوله بغلش هم بزنین که دوشنبه اولین نفری باشین که برنامه ما رو میبینین. لایک و کامنت یادتون نره، به یکی از دوستاتون هم حتما فورواردش کنید. میریم قسمت دوم برنامه ببینیم چه خبره در بازار مسکن و بازار مورگج. در بازار مسکن که اصلا به حمدالله با تعرفه‌های آقای ترامپ و نزدیک شدن به انتخابات عین همون ایران خودمون، مسکن تعطیل خواب. یعنی الان شما یه دونه خریدار پیدا کن. اصلا اون چیه رو به من نشان بده الان. یعنی واقعا شما اونو به من نشان بده. نه کسی جرأت خرید داره، نه اونایی هم که برای فروش گذاشتن همینجوری منتظر موندن ببینن که یه خریداری پیدا بشه، چون تمام بازارهایی که به سرمایه مردم ربط داره وابسته شده با آقای ترامپ و انتخابات و هیچ کس جرئت نمیکنه کاری انجام بده، چون همه میترسن کارشون رو از دست بدن، قیمتا پایین بیاد، قیمتا بالا بره. به هر صورت
یه تلاطمی در این بازار هست که اجازه تصمیم گیری مطمئن و قاطع رو به خریداران نمیده که خرید کنند. در نتیجه بازار مسکن با یه سرعت بالایی در چند هفته گذشته رفته و داره دوران رکودی از نظر تعداد خرید و فروش رو تجربه میکنه. آدمایی که خیلی جدی هستن، اینوستورهای حرفه‌ای هستن و پول دارن، میدونن که توی مارکت میشه دیلای خوب پیدا کرد، خونه‌های خوب خرید. اونا تک و توک دارن عمل میکنن. اونایی که ویژن دارن، ویژن طولانی مدت دارن و ترس ندارن. من میدونم اونایی که کارمند هستن، ماهانه حقوق میگیرن، توی صنعت ماشین هستن، تو صنایع فولاد هستن، اونا خب میترسن اینکه کارشون رو از دست بدن. ولی کسایی که اینوستور هستن یا پول اضافه دارن و این کارا رو انجام میدن، خرید و فروش و معاملات رو انجام میدن و اونجوری سود میکنن، دفنیتلی فرصت خوبیه. دفنیتلی مطمئنا فرصت خوبیه که خریداشون رو انجام بدن، برای اینکه خبر بعدی نشون میده که چه اتفاقی در بازار مورگیج داره میفته که شما رو کمک میکنه که دیل بهتری بخرید. در بازار مورگیج ببینیم چه اتفاقی داره میفته. 16 اپریل بانک مرکزی ست شده انانسمنت کنه که آیا نرخ‌های بهره رو پایین میاره، ثابت نگه میداره یا بالا میبره. توی مقاله میخوندم از TD بانک که میگفتش که 25% احتمالاً بانک مرکزی ریتا رو میاره پایین. اون چیزی که ما فیدبک داریم میگیریم از لندرها دارن ایمیل میدن که قیمت نرخ بهره مورگیج فیکس داره بالا میره، ولی از اون ور چون پرایم ریت داره پایین میاد، باید نرخ بهره های وریبل یا شناور هم پایین بیاد. خب چه اتفاقی داره میفته؟ ببینیم ما دو تا مورگیج داریم. مورگیج های فیکس داریم که مورگیج های فیکس نرخش وابسته به باند مارکته. باند مارکت چیه؟ همون اوراق قرضه‌ای بود که تو ایران داریم. خب ظاهراً با توجه به وضعیت مالی بازارهای مالی، این اوراق قرضه تاثیرش روی مورگیج‌های فیکس اینه که قیمتاش احتمالاً بالا بره تا چند هفته بعد. مورگیج‌های وریبل یا نرخ‌های شناور معمولاً که نه، یعنی تحقیقاً نرخ پرایم ریت یا بهره شاخص بهره بانک مرکزی رو میگیره، شاخص نرخ بهره بانک مرکزی رو میگیرن و با اون یا کمتر یا بیشتر بهتون میدن. حالا مثلا در چندین سال گذشته نرخ نرخ بهره بانک مرکزی منهای یه چیزی بوده. مثلا میگفتن پرایم ریت منهای 1%، پرایم ریت منهای 0.8%، پرایم ریت منهای 0.5%. اگر فرض کنیم پرایم ریت 5 بوده، نرخ بهره شما میشده 4.5%. اگر پرایم ریت میشده 7%، منهای 0.5% میشده 6.5%. الان کاری که دارن میکنن، وقتی پرایم ریت بانک مرکزی داره میاد پایین، دیگه برای بانک‌ها صرف نمیکنه که پرایم منهای یه چیزی به شما مورگیج بدن، چون مورگیج فیکس نرخاش بالاتره. در نتیجه این منفی ها همین جور داره کمتر و کمتر میشه، یعنی از 1 و 2 شده 1، شده 8 دهم، شده 6 دهم، الان شده نیم، از نیم هم داره کمتر میشه. بعضی بانک ها هستن دیگه یواش یواش شاید بگن که آقا همون پرایم ریت رو بهتون میدیم یا پرایم ریت پلاس یه چیز دیگه. در نتیجه اگر مورگیجتون امروز بگیرین، تا آخر سال احتمالاً 2 بار دیگه ما نرخ بهره میاد پایین، امروز بگیرین پرایم ماینس سامثینگ میگیرین که به نفعتون هست، چون به تدریج که جلوتر خواهیم رفت بانک‌ها هیچ وقت ضرر نمی‌کنن. نگاه می‌کنن ببینن وضع اوضاع چجوریه. اگه مارکت ریت فیکس مثلا 4.5%، پرایم ریت هم اومده شده 4.5، دیگه به شما تخفیف نمیدن پرایم ماینس نیم بهتون بدن. امروز پرایم ماینس نیم شاید از بانکتون بتونین بگیره، ولی احتمالاً 2 ماه دیگه 3 ماه دیگه بهتون ندن. در نتیجه پرایم پلاس بشه. اینه که در یک مقطع زمانی الان بهتره که مورگیج وریبل بگیرید و سریعتر بگیرینش تا از دست ندادین و با اون هیته پرایم پلاس در حقیقت وارد نشدید. یکی از علتهای دیگه که بهتون میگم تا آخر سال نرخ بهره بانک مرکزی میاد پایین اینه که ما فاصلمون با امریکا از نظر نرخ بهره داشت زیاد میشد و همیشه کانادا یه مقداری میتونه فاصله پیدا کنه با امریکا، بیشتر از اون نمیتونه نرخ بهره‌ش رو بیاره پایین اگر امریکا نیاره پایین. ولی الان دولت آقای ترامپ داره فشار میاره به فدرال رزرو امریکا، یعنی به آقای جرومی پاول داره فشار میاره که نرخ بهره رو پایین بیار. اگر ببینیم این پست سوشال میدیای آقای ترامپ از هفته گذشته، یعنی 4 اپریل هست، که میگه بهترین فرصتیه برای رئیس فدرال رزرو امریکا آقای جرومی پاول که اینترست ریت ها رو کم کنه.
همیشه این آقا دیر عمل میکنه. این الان بهترین موقع است که ایشون در حقیقت تصویر خودش رو عوض کنه و این تغییرات رو سریع اعمال کنه. قیمت انرژی پایین اومده، اینترست ریت ها پایین اومده، تورم پایین اومده، حتی قیمت تخم مرغ 69% پایین اومده و تعداد کارها بالا رفته و در عرض 2 ماه یک پیروزی بزرگ برای آمریکا بوده. اینترست ریت ها رو کات کن جرامی and stop playing politics. دیگه سیاست بازی نکن، سیاست کاری نکن. یعنی با فشارهای آقای ترامپ احتمالاً نرخ بهره بانک مرکزی امریکا، فدرال رزرو امریکا میاد پایین و پشت سرش ما راحت‌تر نرخ بهره‌مون رو میاریم پایین. این هم توضیحات نرخ بهره بود. اینه که اگه سوال دارین در مورد خرید خونه، فروش خونه یا گرفتن وام مسکن میتونین با من تماس بگیرین 416 880 60 یا اگر که فرصت دارید برید توی وبسایت meetmax.ca سر تایمی که خودتون وقت دارین به صورت آنلاین یا به صورت حضوری میتونین با من 1 ساعت وقت مشاوره خرید، فروش و وام مسکن رزرو کنید. اگر شما دفعه اولتون برنامه ما رو دارید نگاه میکنید، این کانال ما یک کانالی است که در مورد سیاست، وام مسکن و اتفاقات کانادا هستش. با یک نگاه شوخی 1 سال خورده هست ما داریم کار میکنیم توی این کانال و سعی میکنیم که اطلاع رسانی کنیم به مردم هموطنان ایرانی و فارسی زبان در کانادا و شمال امریکا. اینه که اگر که دوست داریم برنامه ما رو حتما فالو کنین، لایک یادتون نره، کامنت یادتون نره. بریم بخش سوم ببینیم که در شهر چه خبره. اما در قسمت در شهر 2 تا اتفاق رو می‌خوایم بررسی کنیم. اتفاق اول، یعنی واقعا من دوباره شاخ در آوردم. فکر کنم اصلا تو برنامه بعدی من بیام با شاخ باید بیام اینجا براتون برنامه اجرا کنم با اتفاقاتی که میفته. همونجور که تو ویدیو خواهید دید یه ماشینی میاد جلوی در گاراژ یه خونه وای میسته، یه تقی به در گاراژ میزنه، دندقب میگیره و با سرعت تمام میزنه در گاراژ رو میشکنه و اون آقا با زنجیر شروع میکنه از توی گاراژ رفتن توی خونه و اتفاقاتی که بعد با هم دیگه توی ویدیو میبینیم. Chad and his family fast asleep when a mysterious car pulls into their driveway. The suspect taps the garage door with his front bumper. Moments later, he reverses slowly, then pins it, smashing through the garage door. The boom awakening Chad's mother-in-law, who alerts the rest of the family and calls 911. Then I ran outside, and I just saw the Volvo sticking out of my garage door, and it was still running. Armed with a chain, the suspect breaks through the garage door and enters the home. Then I heard my wife screaming. I heard a lot of smashing, glass breaking, and I could hear my wife saying, "Get out of the house, get out of the house," over and over, and then just silence. And next thing I know, I hear footsteps running down the hallway, coming at me. Chad thought his wife was dead, his 14-year-old daughter now in danger. Chad in his underwear on a bed of broken glass, desperately trying to keep the suspect from breaking down the bedroom door. He managed to overpower me, and then I managed to look to see who he was or what was going on, and he had a chain, and he just wrapped it around my neck. Managed to pick the fellow up and drop him on the ground and get on top of him and just get him into a chokehold move. Just hang on for dear life. اما در اتفاق دوم باز یه سری بچه‌هایی که رفته بودن با اسلحه دزدی کرده بودن تو ریچموند توسط پلیس تعقیب شدن و گیر افتادن که فیلم هلیکوپتر پلیس رو می‌بینیم که چه بلایی سر اینا اومد و چه جوری اینا رو دستگیر کردن. Okay, I got the call here. I'm moving in. You guys, I'll take the Jag. I need someone to take the BMW as well. Let's get a bit closer. Cinch up. Right on top. We're with you. Go take the Beamer. Get in there, right on top. Jag's on the move. Jag's on the move. Yeah, we gotta follow this Jag. They're stuck. Air 2, stay with the Jag. On. Okay, Jag's done. Jag's done. Lots of runners. Lots of runners. Here, you two, Air 2, can you call it out for payment? Air 2. Multiple people in custody, it looks like. I'm just trying to see if anybody's outstanding. 22, we got all 5 in custody. Nice. You're excellent. خب
با دیدن این ویدیو امیدوارم خیلی احساس امنیت کرده باشین، بدونین که چقدر امنه محلتون. من دیشب یکی از دوستام ساعت 12 شب اومد خونمون، یعنی این چراغا که روشن شد من این چوب بیسبال و اینا رو برداشتم بدو دمه در نزدیک بود رو بزنم که بعد دیدم مثلا رفیقم ساعت 12 شب اومده یه کاری داشته. به هر صورت این امنیتی که امروز بر ما حکم فرماست متاسفانه، و فکر میکنم که رأی شما خیلی تاثیر داره که این اتفاقات رو عوض کنه. خودتون برین تحقیق کنین، خودتون فکر کنین، هر جوری دوست دارین به هر حزبی که میخواین رأی بدین، ولی رأی بدین، ساکت نشینین. این صدای شما در دموکراسی شنیده میشه، اینه که حتما شرکت کنین در انتخابات و رأی خودتون رو تو اون صندوق بندازین و زودتر هم بندازین. امیدوارم روزگار خوبی رو داشته باشید. تا هفته دیگر، خدا نگهدار.